دیگه این جگه اینی قصبار فسته یک زنه. السلام علیکم برارا، امید مونم که تمام شما جور تیار صحتمند تندرست باشین. این صبح تمام شما بخیر. ما تمام شما را ویلکم مونم در یک نو ویدیو اور بسیار خوبصورت ویدیو مشنه امروز. دیگه اول می چند چیزا را توخ کن که ما ویدیو کدام در خوش ماماده دیگه معلوم نیست که شما خوش شنبای یا نه. دیگه اولی نار توخ کن که بور نشنین، از بعد باز بخیر قصه مونی. برارا اینی سگر کمین کردین، اینی غریب اونج منده اندولایشی اینی جگه دیگه. این یک سبق مور میده که زندگی نیه بلده تروگ نموشنه، هیچ وقت برای تروگ نموشنه. تو خود تو باید جدوجهد کنی تا که چی رایق پیدا بیتنی برای خود زندگی کو دستره کس نشی. اینا لونو سا غریب اونجا دستری از نبود اونج من اندوالایش رفت. دیگه برارا واقعا این جگه یخ زده. خب یعنی پس پشت زیاره ده یخ زده واقعیشی. دیگه توکل با خدا باری میده لیکن این دفعه توخ کنی کجا میرسی. دیگه برارا اینی توخ کنی بلده چی کسته بسیار زبردسته برای یخ زدگی و دیگه فهمیدنه این تا دفعه اختن. اوه خو بیخ بیخی خطرناک شده یار. باید یخم زده. این جگر تمام یخ زده. اینجا
خلا نبود اون زو طرفین تو میماد و آسانتر بود. خب یعنی که مالی خیر. جایی دیست باشه دیگه تنشن نیه. چی بود یخ زده شده یار هنه بس سلیپی. زمینه فول باد یخ زده. یا سخی بایلا کی تار شدم یار. گود نایس لافلی. دیگه قصه امروز جیه که انشالله امروز تنها هستم دیگه. راه ها را خونوش کردین، راه ها تمام یخ زده بود دیگه. از این خاطرم کس قطع نوردم، تنها متا شوق کردم که باری تا کجا میرسی. برفام که است زیاد است دیگه. باری بخیره بله کشتا باری معلوم مشنه اونجی باز از اون چی کسته همون تا بخیره سیل کنی. اگر پیش رفته تنیستی یک چکر شمار پیشم برم نشان میدم انشالله که چی قصد برفه. اگر نتنیستم باز معذرت باشه خیره باز برای دیگه دفعه. بس این یک دنیش داغ نه دیگه. خیره نه وش داغت نکن. صبر ما تخم پخته کنیم یا تخم بشیش نه خیلی تخم نکنیم چیزا کو ما این روغن اصلی آوردم کاکل اینزی پخته کن. تخم آورده تو؟ تخم هم آوردم این صحیح اماره تخم هم هستم تخم اصلی هم هستم. چیزا روغن اصلی قدرزی پخته کنه کمی استقانه ما گرم باید. فابورون ماشیز نم پیدا بنا نه؟ آه اونا داغت نمشنه این لامازه بازینی خوبی داره که های یار مام صبح بچش ماشاءالله کوئی بچای از موی نه برادر. رضا ماستر، کربلای توراب، عطیه کرار، جاوید بایی. رضا و رضا این طرف تو زوی گجاره ای بوری دیگه سون طرفی کشتا رسیده دیگه زی که دا کم پیش بوری بخیره دا کجا بیرسی بخیر انشاءالله. هر طرف که موری نم ادرس خمار بگین موما طرف شما بایم. مال جای بیا دیگه امروز خو سرانه شله اومین جگه است دیگه مال جای سرانه شله اومین سلی چه کنار جای خشک بود اون میشه دیگه نه. خو اوکی باری شما موما ما دست پشتم بوری
را و دوستا ماشاءالله بسیار خوب زبردست موسم امروز. فیلال خود خیال از ما ماینس شاید نباشه یا شاید هم باشه، مور معلوم نموش ندارم دیگه. امی ترایی بخیره خوب برف ماشاءالله بله کشتام کسته دیگه. همون پیش باری چی کار موشنه. باز امروز بستانه که آمدم باز یک دانه اندوالم پیدا کردم. این تانه آمده دیگه. اردیم امیده تازه جایشم خالی ناشته را کردی. از این چی بخیره باری پیش. یک چند دانه رفیقا که است همینجا سر خورد اونا پیش رفته. اگر اونا رو گیر تنیستی باری یک لحظه خود از نا بندار کنی. صحیحه؟ خداحافظ. نه نه کشتا دیگه اینی سایش که سیلی پیش ده یار. آن بیخی زبردست برفو. این جگای قصفه فز چارشاخ خدا خور چه خز باشه. ماشاءالله ویو رو سیل کنین که بیخی خوبصورت ویو زبردست دیگه. برف هم ماشاءالله بیخی زیاده. این طرفا دیگه بال نرفتی همزی کشتا واپس این طرفی شیله اومای بخیر ماری از اونجا بس توخ کنی بجا. یک چند اندوالا و طرف رفته بر یک لحظه و نرتن کنی. یار دا چی رفته تو خدا خور نرفته طرفی همو جگه اینی خس برف هسته. اینی خس هسته دیگه. بسیار برفه. استریک دیگه پورا گوره. سلفی بسیار برفه. ایشون بس کم بلندیه نه زیاد. تختام شده خط پایش چیز نه. ماشاءالله دا کجاست برار تو یک؟ والله اینی کستا سرانه مساجد دربار مگایره. خو تایلون چی کستا چیزایا شیله اومایا روی بروی کستا چارشاف برفی تمام نظاره. ماشاءالله
یار بیخی خوبصورت وی و روز دیگه ماشاءالله دوستان جای دوستا خالی اسپیشلی زهیر صاحب مثلا تمام جای بیخی زبردست مالبه قرار جای یار بیخی خوبصورت ده نه با یسو بایی کسته باید ماتش بکش باید دو تاچ نه نو چیزا ورده دا وا بشکی یعنی ماشاءالله کامیاب شدی بشکی یار دا ای ویو باید کسته شکی نامش چیه سریه ما نامش خبرش ندارم اشک بس یعنی در روزای برفا کار ما گفتم بله می ترای کنم که واقعی یمی کار میده یا نه اون واقعی؟ پیششم دیگه کار داد واقعی خب ما اومده امروز مهمان برادر کستا آتی قرار است ما که ساجد اردی مسولوی بشکی مام تانا باش دادم ساجدم بله دورایی گیر کدوم کیم تاناه وانا قسمت بشکی اردیم اومده امروز بخیر چیز مهمان از اینای میزبان چیز میده خدا خبر دیگه یار گفته امروز شما ماهر اسپیشال تو. میده ماهر تو اون دایی کدی برف دیگه این چیزا که میده بسیار دیگه والا بسیار دیگه این چیز دیگه مردم 20000 गाड़ी किराए में खातिर बस تامی اندوال ما می چی کار ندارم چی کار نیریزا یارا گفتم وضو کنم خو نماز نی اوکی سر ماشاءالله بیخی ده خوبصورت جای رضا بایی کس داره وضو مونه و نماز بخیر ارادهش داره ده اینجا دوام که زود قبول مشنه ماشاءالله بچا کستا یعنی طرف که مینگرنین و نشار معلوم مشنه دیگه این طرف دیگه چی است رضا صاحب کستا اینجا درو نماز نه ماشاءالله آتی قرار ششته اشپزی خورمونه جاوید بایم شاگردی آتی قرار مونه ساجدم خوششته مو ساجد خو میمانی خیر دیگه بایره میمان را زاکر بایم کسته برادر کسته خالی پیاز و مرج خدا خبر چیز جور نما خبری او چیز جور مونم انشالله ها میمان را سرپرایز میدی ها دیگه ये तो माई देखा माशाल्लाह देखो بهترین ماشاءالله زبردست با خدا دیگه چی فرایش تو माशाल्लाह बलूचिस्तान से जी वाला से जिंदा है ماش آتی قرار بگ یار دوباره زی که تو برادر که استفاده इंशाल्लाह دینا امروز प्रोग्राम است माई कढ़ाई کده بلایش می انشالله ماش یعنی مائی پخته شد دیگه اینالی دیگه تڑکیش منده خالی خو خو انشالله بیخی بهترین مایه ماشاءالله امیر اگر دخانه پخته کده میدادی خوب نبود جا ये मंजर है बस की तो पेश جان लाइव खाना क्या است نه از ما کدام کتا استاد شد انشالله بخیر دیگه خیره آتی قرار و رفتا که برادر آتیش تیزه بینس کچپ انداز کدام کامن تا دبره گای تمامو
تشکر برای از نانتون. بخی مزدار بود. تشکر از تمام شما. مو ساجد مهمان شما بودی دیگه. یه متر مزنه یار تو یادم. اون بای چانس مو برابر شدی. آن. اون ویور تو دیگه یار مو خو یعنی دیمونه دفعه دیگه جای. ورته می رضا با هیچ کارم ندارم خدا خبر. رضا چی کار مونی برار؟ سو باینی نانا برای حیوانا کٹ کٹ کدیشتم کی پرنده مرنده است اینجی یه گودیگه جانور که است اینا را خو ماشاءالله والا بس بچای کوئی ماشاءالله امی خوبیر داره که هم خیال پرندارم میله نه؟ بالکل بالکل باید بیلی یار خوبصورتی کو بلیم زنایا واقعی باز یک چند دنه دیگه است که مایه اینا را میزنه یار نه باید نزنن یار خوبصورتی خراب منن کیا خب برارا امید مونم که ویدیو خوش آمده باشد ویو رو دیدین تمام چیز رو دیدین دیگه بسیار مزه داد البته فعلا در اوتاش داره ینزین چی دیگه موری بخیر طرف خانه اگر ویدیو خوش آمد یار لایک دور زیاد خورایی نکن نه دیگه انشالله ملاو میشنید در دیگه نیکست ویدیو بسیار خوبصورت ویو اوکی خداحافظ شما خیال خوب بیلین